سرخط خبرها. افزایش سفرها و دیدارهای مقامهای ایرانی به افغانستان. امیرخان متقی در دیدار با کاظمی قمی میگوید روابط افغانستان با منطقه رو به گسترش است. دوارس جوالیکو سوداګری ترانزیت او روستیو سیاسي پرمختیا او پټړاو خبري وشوه دي. دواړو لورو د سیمې له هیوادونو سره د افغانستان اړیکې مخ پر ودې تعریف کړي او د مفاد 250 میلیون دلاری از صندوق امانی افغانستان در سوئیس. انوارالحق هدی میگوید از این پول استفاده نشده و در صورت نیاز در افغانستان به مصرف خواهد رسید. از این پول میتوان در بعضی پروژه ها، بعضی مصارف اساسی حکومت یا دولت که آنها توان پرداخت را نداشته باشند و ضرورت مردم افغانستان باشد استفاده کرد. اما به هر حال باید 4 نفر اعضای گروه را بگیرید. تلاش ها برای افزایش پالایشگاه های نفتی در کشور. وزارت صنعت و تجارت میگوید که پارک صنعتی نفت و گاز در ولایت بلخ ایجاد خواهد شد. و روزهای دشوار آوارگان منطقه رفح در غزه. در تازه ترین حمله اسرائیل 6 تن جان باخته و 83 تن دیگر زخم برداشتند. سلام و شب بخیر. به مجموعه خبری ساعت 8 خوش آمدید. امروز پنجشنبه 24 اوت سال 1402 هجری خورشیدی است. من داریوش احمدی هستم. مشروع خبرها. سرپرست وزارت خارجه کشور در دیدار با سفیر و نماینده ویژه ایران برای افغانستان بر گسترش همکاری های منطقه‌ای تاکید کرده است. امیرخان متقی و حسن کاظمی قمی در این دیدار درباره روابط دوجانبه، تجارت، ترانزیت و پیشرفت های سیاسی اخیر منطقه‌ای نیز صحبت نموده و دو طرف روابط افغانستان با کشورهای منطقه را روبه رشد پنداشته و آن را به نفع تمامی منطقه دانستند. دیدار سرپرست وزارت خارجه با سفیر و نماینده ویژه ایران برای افغانستان. وزارت خارجه در اعلامیه میگوید که امیرخان متقی و حسن کاظمی قمی در این دیدار در مورد روابط دوجانبه، تجارت، ترانزیت و پیشرفت‌های سیاسی اخیر منطقه‌ای صحبت نمودند. دو طرف همچنان روابط افغانستان با کشورهای منطقه را رو به رشد بیان کرده و آن را به نفع تمامی منطقه دانستند. پر دو اړخیز اړیکو، سوداګرۍ، ترانزیت او روستیو سیاسي پرمختیاو په تړاو خبرې وشولې. دواړو لورو د سیمې له هیوادونو سره د افغانستان اړیکې مخ پر ودې تعریف کړې او د دې ټولې سیمې په ګټه وبللې. په دغه ناسته کې د ایران ځانګړي استازي د دوهې د وروستۍ ناستې په اړه هم معلومات وړاندې کړل. آقای متقی در مورد حل برخی از مشکل‌های افغان‌ها در ایران، افزایش صادرات برق برای افغانستان، پیشرفت در رابطه به بندر چابهار و رسیدن آب به ولایت نیمروز افغانستان و سیستان ایران در نتیجه بارندگی‌های اخیر نیز صحبت کرده است. از ایران و پاکستان ما توقع آنچنانی نداریم و به خاطری که ایران با تقابل داره با آمریکا و با اروپا، بنان هر سیاستی که در تقابل با امریکا و شعور در افغانستان پیاده میکنه. در همین حال هیئت به رهبری معاون وزارت زراعت ایران همراه با حسن کاظمی قمی با سرپرست وزارت صنعت و تجارت نیز دیدار کرده و دو طرف پیرامون گسترش همکاری های اقتصادی، تجارتی و ترانزیتی تاکید کردند. من یقین دارم با امید پروردگار که همون تجارتی که ما در 10 میلیارد میخواستیم که 10 میلیارد برسانیم رسمی، ان شاء الله بسازوتی است که با امید خدا به اون هدف ما میرسیم. تحصیل در بحث دامپزشکی و حفظ نباتات و بحث قرنطینه گیاهی و تامی مطرح شد. خوشبختانه دو طرف پذیرفتن که مقررات رو اجرا و تسهیل بکنن. در رابطه با بحث ترانزیت کالا برای مردم افغان از طریق ایران و همچنین برای ایران از طریق افغانستان تفاهم شد که تسهیل بشه. پیشتر این هیئت ایرانی با سرپرست وزارت زراعت، آبیاری و مالداری کشور نیز دیدار کرده و دو طرف گفتند که میخواهند کار در بخش زراعت، مالداری، باغداری، تحقیقات و خاکشناسی همکاری های عملی دو جانبه داشته باشند.
صندوق امنی افغانستان در سوئیس تا کنون 270 میلیون دلار مفاد کرده است. انورالحق احدی عضو هیئت مدیره این صندوق با بیان این مطلب میگوید که از این مفاد صندوق امنی میتوان در صورت ضرورت در افغانستان استفاده کرد. آقای احدی میافزاید که از مفاد پول صندوق امنی افغانستان نیز هیچ استفاده تا هنوز صورت نگرفته است. امارات اسلامی میگوید که این صندوق را به رسمیت نمیشناسد و سرمایه افغانستان باید آزاد گردد و به این کشور تحویل داده شود. صدف یارمل گزارش میدهد. یک عضو هیئت مدیره صندوق امنی افغانستان در سوئیس میگوید که این صندوق تا کنون 270 میلیون دلار مفاد کرده است. انورالحق احدی میافزاید که از مفاد 3.5 میلیارد دلار در صندوق امنی میتوان در صورت ضرورت در افغانستان در خصوص برخی از پروژه ها، مصارف اساسی حکومتی که دولت توانایی پرداخت آن را نداشته و مردم با آن نیاز داشته باشند استفاده کرد. اما توافق هر چهار عضو برد این صندوق مهم است. از این پول میتوان در بعضی پروژه ها، بعضی مصارف اساسی حکومت یا دولت که آنها توان پرداخت را نداشته باشند و ضرورت مردم افغانستان باشد استفاده کرد. اما به هر حال باید چهار نفر اعضای بورد برای این گونه مصارف کاملا توافق کنند. انورالحق احدی تصریح کرده که از مفاد پول صندوق امنی افغانستان هیچ استفاده صورت نگرفته است. اما امارت اسلامی میگوید که این صندوق را به رسمیت نمیشناسد و سرمایه افغانستان باید آزاد شده و به این کشور تحویل داده شود. سخنگوی امارت اسلامی میافزاید که پولهای مسدود شده افغانستان باید از هر گونه تصرف مسئول باشد. اولی در مورد پولهای افغانستان که مسدود شده، پالیسی امارت اسلامی افغانستانی است که او از هر گونه تصرف باید مسئول باشه و به مردم افغانستان سپرده شود. ای که در تعاملات از او استفاده میشه یا مفاد میکنه یا زیان، ای مرتبط به افغانستان نیست، چون ما این پروسه رو به رسمیت نمیشناسیم. او این پول باید به افغانستان تحویل داده شود و مالکیتش هم به افغانستان تعلق میگیره. مفاد پول صندوق امنی افغانستان موثریت خود داره، اما تقاضای ما است که تمامی پولهای مردم افغانستان آزاد شود و این پولها در اختیار امارت اسلامی قرار بگیرد تا ما بتانیم کارهای زیربنایی و پشتوانه بانکی و پولی خود را از این طریق مورد توجه قرار بدیم. آقای احدی در حالی در مورد مفاد صندوق امنی افغانستان سخن میگوید که شبکه خبری تی‌آر‌تی ترکیه به نقل از اعضای هیئت مدیره این صندوق گزارش داده که اعضای برد صندوق امنی افغانستان میخواهند این پول آزاد شود و برای حفظ ثبات مالی افغانستان به مصرف برسد. خدا کنه 1 میلیارد فایده بکنه، 1 دلارش هم بدون از اینکه دولت به رسمیت شناخته شده باشه بود در حقیقت قابل انتقال نیست. چرا؟ به منظور که به منظور از این که اینمی پول ها توسط یک شخصیت حقوقی به نام دولت در بانک ها گذاشته شده و به صورت غلط و غیر قانونی توسط آمریکا، از آمریکا به سوئیس انتقال داده شده که هیچ در حقیقت کسی خبر نداره و اولم در حقیقت دو نفرم که دعوای زیر دارن که ما در حقیقت نماینده از هستیم، اونا دعوای انتقال زیر دارن. بسیار جالب است. این در حالی است که چند پیش قصر سفید اعلام کرد که پول باقی مانده منجمد شده افغانستان در امریکا برای یک سال دیگر منجمد باقی خواهد ماند. جو بایدن رئیس جمهور ایالات متحده گفت که نهادهای امریکایی از این پولها محافظت می کنند. 7 میلیارد دلار سرمایه بانک مرکزی افغانستان پس از تحول سیاسی در کشور در امریکا منجمد شد که نصف آن برابر به 3.5 میلیارد دلار بر بنیاد تصمیم رئیس جمهور امریکا آزاد و به یک صندوق امنی در سوئیس فرستاده شد. امارات اسلامی در برابر همه اقوام در کشور مسئولیت یکسان دارد. معاون سیاسی رئیس الوزراء در دیدار با شمار از نمایندگان اهل تشیع کشور بر وحدت و همبستگی میان اقوام تاکید کرده و گفته است که در مورد پیشنهادهای اهل تشیع غور خواهد شد. این در حالی است که نمایندگان جامعه تشیع خواستها و پیشنهادهایشان را به گونه کتبی به مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی رئیس الوزراء سپردند. فرهناز فریبرز گزارش می‌دهد. دیدار معاون سیاسی ریاست الوزراء با شمار از نمایندگان اهل تشیع کشور. در این دیدار نمایندگان جامعه اهل تشیع خواستها و پیشنهادهایشان را به گونه کتبی به مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی ریاست الوزراء سپردند. سنی او شیعه دوار ورونه او پاکستان که قومی او مذهبی وحدت دایب ارتیا ده
دا ډېر ښه خبره ده چې د امارات چارواکي د ایشیا مشرانو سره ګوري، دوی ته اطمینان ورکوي، ډاډ ورکوي، او امید ده چې په حکومت کې هم د قناعت وړ برخه ورکړي. مولوی عبدالکبیر گفته است که امارت اسلامی در برابر تمام اقوام کشور مسئولیت یکسان دارد و ارائه خدمات به مردم مهمترین وظیفه حکومت است. او همچنان افزوده است که امارت اسلامی با فراهم آوری تسهیلات زندگی بهتر برای افغانها و ایجاد فرصتهای شغلی در راستای توسعه اقتصادی تلاش کرده و بر پیشنهادهای آنان غور خواهد شد. مشکلات آنها شنیده شد و وعده سپرده شد که رسیدگی میگیره و همچنان و نظریات آنها شنیده شد و همچنان کارکرد امارت اسلامی افغانستان با آنها شریک ساخته شد در بخش‌های مختلف، بخصوص عرصه های سیاسی. و یه نشست بود که وقت به وقت از طرف معاونت ریاست الوزراء با اقوام مختلف، با مسئولین و همچنان کسای آزاد و علمای کرام و متنفذین. نمایندگان اهل تشیع در این دیدار گفتند که مانند وضعیت امنیتی، در وضعیت اقتصادی نیز با گذشت هر روز بهبود می آید و بسیاری از دوسیه های حل ناشده مردم حل شده است. بندر تورخم پس از 4 روز مسدود بودن بر روی مریضان افغان باز شد. ریاست اطلاعات و فرهنگ ننگرهار میگوید مریضان سرطانی که کارت های 6 ماهه سرطانی را با خود دارند می توانند بدون ویزه برای تداوی از دروازه تورخم عبور کنند. در خبرنامه ریاست اطلاعات و فرهنگ ننگرهار از این مریضان خواسته شده تا هر چه زودتر خود را به دروازه تورخم برسانند. 4 روز پیش دروازه تورخم بر روی مریضان سرطانی بدون ویزه مسدود شده بود. د تورخم دروازه د ناروغان پر مخ نن پرانیستل شوی ده، او ټول هغه ناروغان چې هغه کینسر یا سرطان ناروغي ولري او د پنینګرار کې د ځانګړي کمیسیون شپږ میاشتنی کارتونه ولري کولای شي چې دوی پښتونخوا ته د تداوی په موخه سفر وکړي. هغه ناروغان چې هغوی د په داسې ناعلاجه امراضو باندې اخته وي هغوی کولای شي ننګرهار کې د صحت ځانګړي کمیسیون ته مراجعه وکړي تر څو پورې دوی له دغه ځای نه ځانګړی ریپر شیټ یا خط ترلاسه کړي او له هغې نه وروسته پښتونخوا ته لاړ شي. صبح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی میگوید که جسد یک شهروند افغانستان که 13 ماه قبل در زندان در چین درگذشته بود به کابل منتقل شده است. آقای مجاهد از این فرد عبدالله فرزند مولانا قل نام برده و گفته است که جسد این فرد با تلاش وزارت خارجه سفارت افغانستان در چین به کابل منتقل و به بستگانش سپرده شده است. به ادامه بسته ماندن مکتب ها و پوهنتون ها بر روی دختران، کارگاه های یادگیری حرفه به خصوص خیاطی در ولایت بدخشان افزایش یافته است. به تازگی یک زن در این ولایت با ایجاد یک کارگاه زمینه یک کار و یادگیری خیاطی را برای 50 دختر که از رفتن به مکتب و پوهنتون باز ماندن فراهم کرده است. شمار از این دختران از حکومت خواهان بازگشایی دروازه های مکتب ها و پوهنتون ها بر روی دختران هستند. با بسته ماندن دروازه های مکتب ها و پوهنتون ها برای دختران، ایجاد کارگاه های خیاطی زنانه در ولایت بدخشان افزایش یافته و همکنون ده ها کارگاه خیاطی در مرکز و چندین ولسوالی این ولایت ایجاد شده است. در این کارگاه ها ده ها تن از دخترانی که از رفتن به مکتب و پوهنتون محروم هستند سرگرم کار و یادگیری خیاطی هستند. این کارگاه به تازگی در شهر فیض‌آباد ایجاد شده که در آن 25 زن به عنوان استاد و 25 تن دیگر به صفت کارآموز مشغول کارند. زمینه کار را مثل که قبلا گفتم 50 نفر را در اینجا اشتغال زایی کردیم که در حدود 25 نفری ازی با معاش کار میکنن و 25 نفری ازی شاگرد هستن که اینجا آموزش میبینن در تایم مختلف. شماری از زنانی که در این کارگاه خیاطی سرگرم کار هستند میگویند که پیش از این به دلیل بیکاری با مشکلات جدی اقتصادی روبرو بودند، اما حالا ایجاد این کارگاه فرصت کار را برای آنان فراهم کرده و مشکلاتشان نیز کم شده است. دیگه یک ذره زمین کار برمان خوبتر شده، میتونیم ما اوایدی که بعد دست بیاریم تنها خرچ خانه خودم نه، بلکه از همی اعضای کارگاه هم میتونن که از همی دستاوردی که از همی کارگاه دارن یک چیزی برای خانواده هاشون. از سوی همشماری از دخترانی که از رفتن به مکتب و پوهنتون باز ماندند از اینکه زمینه یادگیری حرفه های گوناگون برایشان فراهم شده است خوشحال هستند، اما میخواهند که مکتب ها و پوهنتون ها برایشان باز شود.
درهای مکتب و دانشگاه برای ما بسته بود و خیلی رویای ما ضعیف شد و بعد از با وجود آوردن این دستگاه خیاطی ما خیلی خرسند هستیم و میتونیم که یک حرفه یاد بگیریم. در همین حال مسئولان ریاست صنعت و تجارت بدخشان میگویند که فعالیت‌های زنان را که با فرهنگ و شریعت اسلامی در تضاد نباشد همواره حمایت میکنند. رهبری وزارت صنعت و تجارت و ریاست صنعت و تجارت در بدخشان متعهد به اهدافی که تعیین شده است پابرجا پابند نباشد از اون کارهایی که مثلا در چوکات شریعت اسلامی و در چوکات اعلانات مردم پسنده مردم باشد و با شریعت و با اعلانات مردم تصادم نداشته باشد. ما مشکل نداریم و از هر نوع برنامه که باشد انشاءالله حمایت میکنیم. نه تنها در ولایت بدخشان بل در بسیاری ولایت‌ها دختران و زنان به کارهای تجارتی و صنعتی کوچک رو آوردند. قنسلگری ایران در شهر جلال‌آباد ننگرهار به کتابخانه عامه این ولایت ده‌ها جلد کتاب کمک کرده است. سرقنسل ایران میگوید که هدف آنان گسترش همکاری‌های فرهنگی میان دو کشور است و می‌خواهند که در بخش‌های دیگر هم همکاری کنند. مسئولان ریاست اطلاعات و فرهنگ این ولایت میگویند که هرچه کتابخانه ها غنی شوند علاقمندان مطالعه به منابع بیشتر دسترسی پیدا میکنند. پروس کالی هم سه کمپیوترونو چه کتابونو چوکیو انماروی مرسته کړی و او سه هم دی کتابونو مرسته وکړه د اطلاعات و کلتور د ریاست سره د غی د خپل کتابخانه سره همدارنګ د عامه کتابتون سره. واقعا خوشحال میشم که تو میتای فرهنگی رفت آمد داشته باشم. یک سری کتاب هم به رسم هدیه هایی که قبلا آوردیم این دفعه هم تقدیم مسئولین محترم کتابخونه شد. یک سری تنبوت هایی بود که دوستان مدیران محترم کتابخونه به ما اعلام کردن. امیدوارم که بتونیم در اسرع وقت کمک کنیم. معینیت مبارزه با مواد مخدر وزارت امور داخله برای 5000 تن از گداها به سهای مواد خوراکی و غیر خوراکی را توزیع کرد. معین مبارزه با مواد مخدر وزارت داخله میگوید که تاکنون 50000 گدا در کشور جمع‌آوری شده که از این میان تنها 13000 آن نادار بودند. دریافت کنندگان این کمک ها را بسنده نمیدانند و خواهان کمک های بیشتر هستند. نمر ان شاء الله مستحقین سوالگر چاغه واقعی مستحقی داغو خمخا غم خرو او داغو کوریت انشاءالله مون رسیدگی کو دی ته په وخت پر وخت د دې مشکلاتو د حل لپاره انشاءالله مون مرسته کو او هغه سوالګر چې هغه سازمندهی دی یا حرفوی دی یا بازار کې پکت اختشاش جوړي هغه مر تشخیصو او هغه به خمخا به محکمه ته معرفي کیږي. مونږ ورو دولت نه دا غواړو چې مونږ سره د نور کومک مو شي. خدای پاک د خبر سره وکړي. خدای د ډیر عمر پوری ډیر عمر نه د خدای ورکړي چې مونږ د غریبانو ارز دوه واغستو او خو دونه مونږ دا خیش لرو چې مونږ سره دوی په دې کار وجه کې کومکونه وکړو دغه وکړو. خدای د خبر سره وکړي. مننه کور یا بعد ما شکرګزار هستیم. شما هر کس کمی کومک کده خداوند کتش کومک کنه. ما خود متیمدار هستم. بچه 14 ساله است که همیالا من اینجا کار میکنه. اینا ما مستحق هستیم به این کمک. صحیح است خداوند در قدری که هر کسی که همین کمک کتی ما کده خدا هزار چندش برش بته. خدا اجرش در این دنیا در اون دنیا بته. مگه می به یک یتیم چیز نمیشه. ادامه خبرها پس از وقفه. حالا هم خبرهای اقتصادی. وزارت صنعت و تجارت از دیدار نورالدین عزیزی سرپرست این وزارت با بختیار سعیدوف وزیر خارجه ازبکستان خبر می‌دهد. بر بنیاد خبرنامه آنان در این دیدار درباره موضوعات گوناگون از جمله توسعه تجارت، ترانزیت و سرمایه گذاری دو طرف، حل مشکلات تجارتی میان دو کشور و ایجاد تسهیلات بیشتر برای کالاهای ترانزیتی افغانستان گفتگو کردند. خبرنامه می‌افزاید که قرار است مسئولان اداره‌های زیرب برای رفع موانع فراراه توسعه تجارت و ترانزیت میان دو کشور در آینده نزدیک نشست‌های جداگانه را در شهر مزار شریف برگزار کنند. وزارت صنعت و تجارت میگوید که برای تصفیه‌گاه‌های نفتی پارک اختصاصی ایجاد خواهد شد. سرپرست این وزارت در دیدار با مسئولان تصفیه‌گاه‌های نفتی میگوید بر زمین‌هایی که در حوزه نفتی قشقری بر آنها سرمایه‌گذاری شده در اختیار سرمایه‌گذاران گذاشته می‌شود. نورالدین عزیزی افزوده است که سرمایه‌گذاران باید آماده سرمایه‌گذاری در ساحه دوراهی حیرتان مزار شریف باشند زیرا پارک صنعتی نفت و گاز در این منطقه ایجاد خواهد شد.
دیدار سرپرست وزارت صنعت و تجارت با مسئولان تصفیه‌گاه‌های نفتی کشور. در این دیدار دو طرف در مورد تهیه پیشنهاد مشترک برای توزیع زمین تصفیه‌گاه‌ها بحث کرده و سرمایه‌گذاران خواسته شده تا آماده سرمایه‌گذاری در ساحه دوراهی حیرتان باشند، زیرا قرار است پارک صنعتی نفت و گاز در این منطقه ایجاد شود. نورالدین عزیزی گفته است که در زمین‌هایی که در حوزه قشقری به خاطر پالایش نفت سرمایه‌گذاری شده، این زمین‌ها در اختیار تاجران قرار خواهد گرفت. زمین‌هایی که در آنها سرمایه‌گذاری صورت گرفته در اختیارشان قرار داده شود و همچنین نفت استخراج شده از حوزه قشقری آبزدایی، سلفرزدایی و نمکزدایی شود. محترم الحاج عزیزی ضمن اعلام همکاری و حمایت امارات اسلامی و به خصوص وزارت صنعت و تجارت از سکتور خصوصی کشور گفت پیشنهاد مشترک در قسمت زمین پالایشگاه ها ترتیب و به این وزارت ارائه گردد و همچنین اگر مسئولین پالایشگاه ها آماده سرمایه گذاری در ساحه دوراهی حیرتان باشند، برایشان یک پارک صنعتی نفت و گاز ایجاد و زمین در اختیارشان قرار داده خواهد شد. سرپرست وزارت صنعت و تجارت افزوده است که آنان ظرفیت تصفیه‌گاه‌ها را بلند می‌برند و با ایجاد تصفیه‌گاه‌های بزرگ بخش خصوصی متضرر نخواهد شد. سکتور خصوصی مدت دو دهه میشه که بزرگ مشکلات در قسمت زمین داشتیم که همین پالایشگاه‌ها زمین مناسب نداشتند که ایرا انکشاف بتن بزرگ بکنن و ایرا وزیر صاحب تجارت بر ما یک وعده بسیار خوب دادن که بر همه پالایشگاه ها یک پارک صنعتی را به اختیار سکتور خصوصی میمانند. آگاهان اقتصادی نیز ایجاد پارک صنعتی اختصاصی برای نفت و گاز را یک نیاز جدی میدانند و میگویند که نفت استخراج شده باید با معیارهای جهانی تصفیه شود. ایجاد پارک های صنعتی برای گسترش فابریکات تصفیه مواد نفتی افغانستان یک اقدام نیک و ضروری است، اما توجه جدی صورت بگیره تا ساختمان این فابریکات با استانداردهای جهانی مطابقت کامل داشته باشد. تمرکز درباره ایجاد تصفیه‌گاه های نفتی در حال بیشتر شده است که با گذشت هر روز میزان استخراج نفت در شمال کشور افزایش می‌یابد و نیاز است مواد استخراج شده در داخل کشور تصفیه شود. نرخ ارزها. وضعیت هوا. از توجه و همراهیتان به مجموعه خبری ساعت 8 سپاسگزار هستم. خبرها در همین جا به پایان می‌رسد. خدا نگهدار.